میگم توضیح میدم باید چیکار کرد آخر کلاس بهتون. نعیمیون تایم دقیقه مد نظر بگیرید دیگه همه بهتون چون آره تایم ایران کمه. اوکی خب عالی بفرم. شروع کنم. موضوعی که میخوام راجبش ارائه بدم فناوری ایجکسه که خب ممکنه نشنیده باشیم ولی از این فناوری ما زیاد استفاده کردیم. حالا این فناوری چی هست؟ این فناوری یه سری مزایای خیلی خوب داره که به ما این امکانو میده که ما بعد اینکه صفحه لود شد یه سری دیتا رو از سمت سرور بخونیم، یا اینکه مثلا بدونیم که صفحه رفرش شد یه سری دیتا رو بروزرسانی کنیم، یا اینکه مثلا به بک‌گراند سایت یه سری دیتا رو ما به سرور بفرستیم. یعنی کلا کارش اینه که مثلا نیاز نیست مثلا صفحه رفرش بشه، ما همونجا میتونیم با استفاده از همین فناوری دیتا رو سمت سرور بفرستیم یا دیتا رو بگیریم که برگردم اسلاید دارم که این مخفف این کلمه است که به معنی جاوا اسکریپت ناهماهنگ به علاوه XML که XML یه دونه فرمته که ما میتونیم دیتا رو بگیریم به این صورت به صورت XML. حالا چجوری کار میکنه؟ خب اینجا مرورگر میاد یه دونه رویداد میسازه، میاد یه دونه درخواست از نوع XML HTTP request میسازه، بعد این درخواست رو میفرسته سمت سرور، بعد سرور میاد روی این درخواست پردازش انجام میده، بعد یه واکنش یا ریسپانس میسازه، بعد اینو برمیگردونه سمت دوباره همون مرورگر، بعد مرورگر هم میاد این اطلاعات رو میگیره روش یه سری پردازش انجام میده، بعد با استفاده از جاوا اسکریپت میاد این بروزرسانی که اومده رو انجام میده. خب ارائه تمام شد. حالا میخوام یه دونه مثال از این بزنم، یه مثال از اینکه چجوری اتفاق میفته. خب اینجا رفرنس ما سایت WCG School که خب اینجا تیکه HTML داریم، من کپی میکنم یا میبینیم که اینجا براتون میزنم، ما این تیکه رو میایم اینجا کپی میکنیم تو محیط حالا PHP یه دونه فایل HTML خب ما اینجا میسازیم اسمش رو میزنیم، ما این کد اینجا قرار میدیم، وقتی که کد بعدی هم که این چیزی که توضیح دارم الان این یه نمونه مثلا البته یه دونه مثال ساده تر بخوایم برای ایجکس بزنیم که حالا هممون باش دیگه کار کردیم، مثلا اینجا ما سرچ میکنیم دانش کرده، خب اینجا الان یه سری دیتا دارم میاد بدون که صفحه رفرش بشه، حالا ما اینو کم و زیاد کنیم دوباره یه سری دیتا میاد. یه نمونه ساده از ایجکس، حالا ما یه دونه نمونه دیگه میخوایم اینجا نشون بدیم. خب این کدی بود که قرار بدیم، حالا ما اینجا میایم یه دونه مثلا یه سایت رو پیدا میکنیم که مثلا این سایت رندوم یوزر جنریتور، یه API که به ما این امکانو میده بتونیم یه سری افراد به صورت مثلا رندوم بگیریم و ببینیم که میخوایم صفحه رفرش این اتفاق بیفته. حالا قبلش اینجا ما ریسپانسی از سمت سرور میاد اینجاست، خب ما این ریسپانس رو اول چاپ میکنیم ببینیم چی هست اینجا از سمت سرور میاد. ما اینجا یه دونه از نوع XML HTTP ساختیم، بعد گفتیم وقتی لود شد
به دیتا رو برای ما چاپ کن. بعد این درخواست باز میشه به صورت متد گت از این آدرس میخونه. بعد اون درخواست رو میفرسته. بعد که فرستاد اینجا این درخواست رو ما میتونیم بگیریم و ببینیم چی میاد. خب ما اینجا دیتا رو اول ببینیم. خب اینجا داره یه سری دیتا میاد که به صورت متن. خب ما اینو میخوایم به صورت جیسون بخونیم با تبدیلش کنیم. برای تبدیل میتونیم از متد جیسون فارس استفاده کنیم. خب همونطور که میبینید اینجا به ما یه سری دیتا داد. خب ما دیتا از اینجا به بعد رو میخوام، از صفر به بعد. خب میگیم یا اینجا دات ریزاد خب اینجا به ما این دیتا رو داره. ما اینو بزنیم بازم یه سری دیتا میاد. حالا بخوام نمایشش هم بدیم، مثلا میگیم این تیکه اینجا مثلا میگیم ایمیل هاشون رو بیاد برای ما مثلا چاپ کنیم دیگه. خب اینجا خب الان بدونیم که صفحه رفرشه ما داریم از این سایت یه سری دیتا رو میگیم. مثلا صفحه رفرش نمیشه که به این فناوری میگن ایجکس، که خب الان دیگه خیلی سایت ها داره از این فناوری استفاده میشه. استاد ارائه بنده تمام. ممنون شد در خدمت. امروز استثنان بچه ها سوال نپرسن چون تایم کم. خب آقای اسمتون اینجا بده، من نمیتونم بخونم، بهتون دسترسی دادم، شروع کنیم. سلام، تصویر من میاد؟ صدای بنده رو دارین؟ خب من ارائه رو شروع میکنم. درس مباحث ویژه محمد صبایانم. 10 دقیقه رو بسته شد. 10 دقیقه. صداتون اومده من واضح نمیرسه، من توضیح میدم ولی ارائه‌ام کوتاهه. ارائه من در مورد ریاکت نیتیوه که یه از چه دورانی شروع شد؟ از دوران ریاکت جی اس شروع شد. ریاکت جی اس در اصل یه جاوا اسکریپت لایبرری برای درست کردن یو آی یا یوزر اینترفیس و سطح کاربریه. اولین بار سال 2011 توسط جردان والکی معرفی شد. معرفی کلیش بود. سال 2013 توی کنفرانس جاوا اسکریپت سالانه اومدن معرفی به همگانش کردن. شرکت فیسبوک اومد گفت ما اینو درست کردیم و کارش هم برای سمت فرانت اند یا سمت کاربر بود، همون چیزی که ما داخل مرورگر میبینیم. بعد از این مقوله اصلی و استفاده اصلی از ریاکت مبحث آریکس جی اس و یا ریاکتیو اینترفیس بود. مبحث به این صورت بود که ما قبلا برای درست کردن وبسایت ها و اینا، همونجوری که حالا دوستمون در مورد همین ایجکس هم صحبت کرد، ما از ایجکس استفاده می‌کردیم، می‌رفتیم دیتا می‌خونیم و می‌گفتیم حالا این دیتا رو برو کجا توی صفحه نمایش بده. بعدش ما 10 دقیقه بیشتر نمیشه. ولی با مبحث ریاکتیو، برنامه‌نویسی ریاکتیو پروگرامینگ، ما میگفتیم که خیلی خوب این متغیر رو میذارم اینجای صفحه، این متغیره مثلا لیست ایمیل هایی که داخل صفحه بعد نشون بدی، یا این متغیره مثلا یه دونه ثانیه شماره. حالا ما هر وقت هر جایی از برنامه اون متغیر رو دستور
کردیم اون تیکه از صفحه مرورگر به سرعت رفرش میشد، اتوماتیک ریرندر میشد اصطلاحاً، که دیگه باعث میشد ما لازم نباشه برای تغییر و خوندن داده ها و اینا کدای زیادی بنویسیم. در حقیقت از نظر تئوری یعنی یه تیکه از یه بخشی از صفحه رو ابزرو میکردیم، میگفتیم این بخش هر استیتش عوض شد این بخش هم ریرندر بشه. بعد از اون درست کردیم بریم در زمینه برنامه نویسی های موبایل و جاهای دیگه هم استفاده کنیم، چرا فقط در حال زمینه مرورگر باشه. اومدن یه به اسم ریاکت نیتیو بر پایه همون ریاکت اولش برای موبایل بود و بعدن برای چیز دیگه هم اضافه شد. سال 2015 داخل خود کنفرانس ریاکت جی اس برنامه‌نویسای موبایل تا قبل از ریاکت نیتیو، حالا کوردووا و اینجور داستانایی که اون موقع محبوب شده بودن، یا موبایل وب اپ بودن که اون زمان معمولا از جی کوئری موبایل خیلی استفاده میشد، یا برنامه‌نویسای کامپایلری بودن. مثلا یه شرکت میومد یه آیدی ارائه میداد، میگفت این زبان یه آیدی و کامپایلر که من ارائهش میدم زبان شبیه ویژوال بیسیک، شما هر کدی بنویسین تبدیل به کد جاوای نیتیو میشه که کامپایلری بود. ریاکت نیتیو اومد از شیوه بریج استفاده کرد و گفت که ما یک مین ترید داریم و یک جاوا اسکریپت ترید. این دوتا از طریق یک بریج، یعنی یک پل، یک راه ارتباطی، یعنی ما کد جاوا اسکریپت می‌نویسیم، اون کد جاوا اسکریپت حالا با به دستورات سی و اینجور داستانا وصل میشه، اون میدونه که چه کدی از فلان سیستم عامل رو اجرا کنه. مثلا ما از یه تگ به اسم تکست داریم و یک اندروید کانکتور، بریج اندروید کانکتور رو که داشته باشیم تبدیل میشه به تکست ویو توی زبان برنامه‌نویسی جاوا که خیلی باعث میشه همون قدرت نیتیو رو داشته باشیم، یا همون تکست اگر یک iOS کانکتور و بریج اون وسط داشته باشیم تبدیل به یو آی لیبل سویفت میشه که باعث میشه خیلی راحت ما همزمان بتونیم واسه چند زبان، واسه چند سیستم عامل مختلف برنامه نویسی کنیم. و حالا هر شرکتی، هر گروهی یا هر چیزی بیاد این کانکتور وسطش رو درست کنه میتونه برای سیستم عامل خودش هم از ریاکت نیتیو استفاده کنه. این هم یک مثال دیگه است که مثلا میگه داخل همون اپلیکیشنی که من توی این صفحه گذاشته بودم که هم توی گوشی اندروید هم توی گوشی آیفون هستش، عکساشو گذاشته که میگه کدوم چه چیزهایی استفاده کردن، اسکرول ویو، ایمیج ویو و تکست و چیزهای مختلفی کنار هم قرار همش یک کده ولی توی دو سیستم عامل مختلف اجرا میشه. دلایل استفاده از ریاکت نیتیو چیه؟ یکی اینکه شبیه توسعه وب، اگر دوستان با برنامه‌نویسی با طراحی وبسایت آشنا باشن این کد تقریبا براشون شبیه، به غیر از حالا بخشایش، یعنی اون پایین کاملا شبیه CSS، هیت و ویدو، الاین آیتم و جاستیفای کانتنت و ردیوس و اینجور داستانا که خیلی واضحه. و وسط صفحه هم مثلا تاچبل اوپاسیتی، تکست که معلومه تکست، تاچبل اوپاسیتی یعنی یک دکمه‌ای که وقتی روش کلیک بشه که هم کم رنگ میشه و خیلی شبیه توسعه وب و خیلی محبوبه، خیلی راحت میشه سریع یادش گرفت. ما یک کد بیس می‌نویسیم برای انواع سیستم عامل. در حال حاضر میتونیم پروژه بگیریم اندروید، iOS، ویندوز، مک و حتی جدیداً کانکتورهای ایکس باکس و اینها رو هم نوشتن. زبان برنامه‌نویسی اصلی خب همون جاوا اسکریپت حساب میشه و تئوری‌های مبحث ریاکت به توضیح دادم که استیت دقیقاً چیه، توی حالا با آیدیش انتخاب می‌کردیم دات تکستش بشه همچین چیزی، ولی توی ریاکت نیتیو توی ریاکت می‌نویسیم این متغیره بین این تکسته باید باشه. حالا ما هر وقت ست استیتش یا عوض کردنش رو فراخوانی می‌کردیم عوض می‌شد. و چیزهای خوبی مثل هات ریلودینگ و لایو ریلودینگ هم داره که به درد ما میخوره که همزمان که داریم کد نویسی میکنیم صفحه سریعا بروزرسانی میشه و خیلی به ما کمک میکنه. معروف ترین چیزهایی که از ریاکت نیتیو استفاده میکنن خود شرکت فیسبوک که سازندش فیسبوک اپ، بعضی بخشاش، ادز منیجرش، اینستاگرامش و آنالیستیکش استفاده میکنه، پینترست، اسکایپ، ایر بی ام بی، تسلا و سیتی اپ. ایر بی ام بی چند وقتی داره جدا میشه، حالا دلایلش رو چند تا مقاله بود چرا دارن جدا میشم
نوزاره ایرانی ریحون بود که حالا بسته شده دیگه. همپا، ایوند، الوپک، اپلیکیشن نوبتی، اپلیکیشن رسید، اینا با ریاکت نیتیو درست شدن. یه مثال جذاب واسه بچه‌ها کال آف دیوتی موبایل اپلیکیشنشه که اون هم با ریاکت نیتیو آماده شده و خود استور ایکس باکس با ریاکت نیتیو نوشته شده و حالا خود مایکروسافت این انتخاب کرده که استور روی چیز خودش رو با سی شارپ ننویسه و به صورت حیرت انگیز این اومد با ریاکت نیتیو نوشته داخل ایکس باکساش گذاشته. و یه رودمپ ساده هم به بچه‌ها بخوام معرفی کنم، از HTML طراحی وب بعد شروع کنم، بعد جاوا اسکریپت و خصوصا استاندارد ES6 ES7 و ES8 رو باید بخونن و ریاکت بعدش. اگر جاوا و سویفت بخونن خیلی کمکشون میکنه که بتونن هر چیزی رو خواستن منتقل کنن، چون کانکتور هر چقدر کاملتر نوشته بشه بهتره و ممکنه قطعا یه سری محدودیت ها داره که آدم خودش بلد باشه بهتر میتونه انجام بده. و بعدش هم ریاکت نیتیو و دیگه سراغ تمرین و انجام تست پروژه ها برن. یه نوزار خوبم آرن اکسپلوره که روی گوگل پلی هستش، میتونید دانلود کنین و انواع چیزهای مختلف گذاشته با همراه نمونه کدشون که برای دیده شدن باشه و یاد گرفتن. این هم چند تا وبسایت خوب واسه آموزش و سوالم که نداریم. خسته نباشید. صدا میاد؟ بله صداتون هست آیه سلیمانی، تصویر نیست. مرسی. موضوع ارائه بیت کوین و آیه سلیمانی شما صدای من دارین؟ تکنولوژی های کریپتوکارنسی هستش. آیه سلیمانی صدای منو دارین؟ اول خب مشکلات ارزهای فیات هستی میکنیم. ارزهای فیات در واقع همون ارزهایی هستن که مسکناس و دلار. بله استاد. صدای من تصویرتون رو نداریم، یعنی صفحه مشکیه شیری که کردیم. استاد صدا میاد بچه ها؟ نمیدونم. صداتون میاد، تصویری که شیر کرده بودید مشکی بود، هیچی مشخص نم. آها الان دوباره شیر میکنم. الان اوکی. شما فقط این 10 دقیقه رو در نظر بگیرید دیگه، بیشتر نشه. چشم. خب تا مشکلات ارزهای فیات رو داشتیم بررسی میکردیم. بله. بعد امکان جعلشون وجود داشت، یعنی که هنوز هم این اتفاق میفته، میتونید جعل کنید پولها رو. البته خب سختی خودش رو داره ولی ممکنه. قابل تقسیم نبود، یعنی که اگه شما میخواستید پولتون رو یه جای خرج کنید و خورده نداشتید نمیتونستید که پول رو پاره کنید، هرچند که قدیم این کار رو میکردن. یعنی اون سکه‌هایی که بود دورش رو میتراشیدن و به اون اندازه که میخواستن به طرف میدادن. الان دیگه اتفاق نمیفته، بدون پشتوانه ارائه میشوند. یعنی اینکه بعد از جنگ جهانی دوم دیگه، یعنی قبلش طلا بود پشتوانه پول‌ها، اما بعد جنگ جهانی دوم دیگه هیچی نیست. یعنی الان پولی که شما دارید فقط یه تیکه کاغذ. تنها پشتوانش میشه گفت که دولته، که یه جور میشه گفت که اعتبار دولت میشه پشتوانش.
چاپ بی‌رویه هم باعث تورم میشد که دیگه همینطور که الان میدونید یک گونی پول رو باید ببرید که مثلا بتونید یه ماشین بخرید، یعنی که یک کیسه پر پول رو ببرید که مثلا یه مرغ بخرید. توی ونزوئلا هم که مشاهده کردید که مردم دیگه انقدر پولاشون زیاد شده بود توی خیابونا میریختن و دیگه اصلا هیچ ارزشی نداشت. متمرکز و تماما خارج از دست مردم، یعنی اینکه دولت میتونست برای خودش مشخص کنه که به کی پول بده به کی نده. متمرکز بود، هنوزم هست. تخریب منابع مهم طبیعت، یعنی اینکه اون فرایند ساختش خب به برق احتیاج داره و سوختهای فسیلی دارن مصرف میشن و همینطور که خودش هم با قطع شدن درخت‌ها داره اتفاق میفته. بعد ارزهای فیات، ارزهای دیجیتال اومدن که ارز دیجیتال در واقع کریپتوکارنسی نیست، ارزهای رمزگذاری شده نیست. ارز دیجیتال ارزهایی بودن که در واقع افراد می اومدن میگفتن که مثلا $10 به من بدید، من یادم میمونه که $10 بهم دادید و هر موقع خواستید جای خرج کنید میدونم دیگه مثلا $1 رو خرج کنید $1 از حسابتون کم میکنم. اینا یه مشکلاتی داشتن، مشکل بوتسترپ داشتن. بوتسترپ یعنی اینکه خودراه انداز، یعنی اینکه موقعی که به وجود می اومدن شناخته شده نبودن و اگه شما مثلا به مشتریاتون میگفتید من مثلا از فلان از دیجیتال استفاده میکنم توی خرید و فروش، نمیشناختن، یعنی که بلد نبودن یا هر دلیل دیگه ای. مشکل دابل اسپند وجود داشت، یعنی که امکان این وجود داشت که پول 2 بار خرج بشه که البته بعداً این مشکل حل شد. مشکل بعدی مشکل اثبات مالکیت بود، یعنی اینکه شما اگه یک ارز دیجیتال داشتید نمیتونستید ثابت کنید که این پول مال شماست. همینطور پول‌های در واقع فیات هم این مشکل رو دارن، شاید به سختی بشه ثابت کرد. به علت متمرکز بودن به راحتی هک می‌شدن که دولت‌ها این کار رو می‌کردن، یعنی استارتاپ‌هایی که به وجود می‌آمد توی ارزهای دیجیتال دولت‌ها می‌بودن هک می‌کردن یا که کلاً افراد خاصی هک می‌کردن، از بین می‌رفتن. اینجا هم یه لیستی هست که از این استارتاپ‌ها و پروپوزال هایی که ارائه می‌شدن. فقط ما پیپل رو داریم که هنوز باقی مونده و بقیه اینا همشون از بین رفتن. پیپل هم علت این که باقی موند این بود که اون ایده اصلیش این بود که یه جور کریپتو باشه، کریپتوکارنسی باشه که انقدر دولت‌ها یا خود دولت آمریکا بهش گیر دادن یه جوری که مجبور شد عوض کنه استراتژیشون. فناوری هایی که توی کریپتوکارنسی ها و بیت کوین باید بدونیم راجع بهشون اینا هستن. یکیشون همون کریپتوگرافی هست، یعنی همون رمزنگاری که خود این رمزنگاری شامل یک هشینگ میشه و یک دیجیتال سیگنیچر. هشینگ چیه؟ هشینگ خیلی موضوع مهم و توی دنیای در آیتی و کامپیوترها خیلی مهم هست. هشینگ استفاده های زیادی داره ازش میشه. کلیک کنم. روی همین اگه بخوایم توضیح بدیم، در واقع یک تابع هش باید چند تا ویژگی داشته باشه. ویژگی اول فری اینپوت سایز، یعنی که شما هر مقدار داده‌ای که اینجا وارد کنید از در واقع یک کاراکتر تا 3 ترابایت یا هر چقدر باید همیشه این امکان وجود داشته باشه، فری باشه اینپوت سایز. ویژگی دوم اینه که specific output length، در واقع یعنی اینکه اندازه خروجی همیشه اسپسیفیک باشه یا میزان باشه، به یک میزان باشه. اگه شما یک کاراکتر وارد کردید مثلا 256 بایت بهتون خروجی بده، 256 بیت. اگه هم 3 ترابایت در واقع وارد کردید همون اندازه رو بهتون بده، همیشه خاص باشه. ویژگی دیگه‌شون اینه که efficiently computable، یعنی اینکه به راحتی قابل محاسبه باشه، اونقدری حل کردن این الگوریتم سخت نباشه. 3 تا ویژگی دیگه هست که توی کاربرد کریپتوگرافیک
داره فقط ازش استفاده میشه، چون گفتم که هش کاربردهای مختلفی داره. این سه تا ویژگی، یکیشون کالیژن رزिस्टنس. کالیژن به معنی برخورد کردن، یعنی اینکه در مقابل برخورد کردن مقاومت نشون بده. یعنی اینکه هر ورودی که شما میدید یک خروجی خاص خودش رو داشته باشه. دو تا ورودی یک خروجی رو هیچ وقت نداره. ویژگی بعدی هایدینگ، یعنی اینکه شما از خروجی نتونید به ورودی برسید. و ویژگی بعدی پازل فرندلینس، یعنی که اونقدر هم راحت نباشه که از طریق مثلا حمله بروت فورس بشه که این رو به راحتی هکش کرد. حدودی مابینی باشه بین در واقع اون سختی و راحتی. خب حالا که مفهوم هش رو میدونیم، در واقع میتونیم به دیجیتال سیگنیچر اشاره داشته باشیم. فرض کنید مثلا با یک آدرس بیت کوین داره و اینو میخواد به آلیس بفرسته. کاری که انجام میده، میاد یه دونه سیکرت کی درست میکنه و یه دونه پابلیک کی. در واقع این ایجاد شدن این سیکرت کی و پابلیک کی توسط یک تابعی داره انجام میگیره و این تابع یه سری در واقع عملیات های ریاضی رو داره انجام میده که بتونه اینها رو تولید کنه. از لحاظ ریاضی این سیکرت کی و پابلیک کی یکی هستن، هرچند که شبیه هم نیستن اصلا، ولی از لحاظ ریاضی یکی هستن. اینا رو ایجاد میکنه با بعد میخواد که سیگنیچر رو ایجاد کنه، یعنی که میخواد امضا کنه که این بیت کوین مال منه. یه تابع مثلا البته اینجوری نیست که یعنی با همین سینتکس نیست، ولی خب اینجوری نوشتم که قابل درک باشه. create signature دو تا ورودی میتونه بگیره، یکی هش BTC، آدرس هش آدرس BTC رو اینجا میذاره و سیکرت کی رو اینجا میذاره. این مثلا سیگنیچر رو ایجاد میکنه و میفرسته دیگه. برای فرستادن هم یه دونه همون BTC آدرسش رو میذاره، سیگنیچر که اینجا ایجاد کرد رو میذاره توی این تابع و پی آدرس همون دریافت کننده این مقدار هستش. این انجام میشه. حالا فرض کنید که آلیس میخواد ببینه که این عملیات ولید هست یا نه. البته این رو ماینرها معمولا انجام میدن. حالا ولی برای اینکه بهتر متوجه بشیم اینجوری من مثال رو زدم. ایز ولید رو اجرا میکنه، میخواد ببینه که واقعا این آدرس بیت کوین از طرف باب اومده یا نه. همونطور که میدونستیم این سیکرت کی و پابلیک کی یکی بودن از لحاظ ریاضی. پس اینجا اگه ما پابلیک کی باب رو داشته باشیم، میتونیم دوباره همین سیگنیچر رو انجام بدیم. توی این ایز ولید هش آدرس BTC رو میذاریم، سیگنیچری که برامون فرستاده و پابلیکی باب رو، که اینها رو با هم مقایسه میکنم ببینید که واقعا درست هست یا نه. مفهوم بلاک چین هست توی کریپتوکارنسی ها. بلاک چین که در واقع یه فناوریه که داره از شبکه P2P استفاده میکنه، پیر تو پیر نتورک. که اینجا هم میتونیم در واقع شکل کلی رو ببینیم که کامپیوترها نظیر به نظیر هستن و همسط هستن. مفاهیم و ویژگی‌های شبکه بلاک چین و بیت کوین. چین اف بلاکس یعنی یه سری بلاک ما داریم که به هم زنجیر شده. اگه اینجا ببینید، اینجا رو توجه کنید، ببینید که بلاک 10 11 12 همینطور پشت سر هم، اینا هر کدومشون به هم به قبلی مربوط میشن. یعنی چی؟ یعنی که توی هر بلاک که ذخیره میشه توی شبکه بیت کوین، هش کل بلاک های قبلی قرار میگیره و این باعث میشه که اگه یکی از نودها، اگه یکی از همون سرورها بیاد یکی از مثلا ترانزیشن های قبلی رو تغییر بده، اون هش تغییر میکنه و بلاک های بعدی در واقع نودهای دیگه متوجه میشن که این هش اون هشی که همه دارن نیست. پس در نتیجه این immutability هست، یعنی غیر قابل دستکاری. و distributed ledger یعنی اون دفتر مرکزی، لجر یعنی دفتر مرکزی، یعنی دفتر مرکزی خاصی نداره و پخش شده هست. هر کسی میتونه یه دفتر مرکزی باشه و این بلاک ها رو برای خودش ذخیره کنه. ترانسپرنسی
یکی از ویژگی های بلاک چین و بیت کوین هست، به معنی اینه که هر کسی میتونه شفافیت رو داره، هر کسی میتونه ببینه چه اتفاقاتی داره میفته، ترانزیشن ها رو ببینه و در واقع بلاک ها رو ببینه که یک سایتی هم هست به اسم بلاک چین، سایت دیگه هم هستن میتونید به بلاک ها رو ببینید. اولین بلاک هم که توسط خود ساتوشی ناکاموتو در واقع ماین شده، این نوشته هم توش هست که یه سری داستان های هم راجبش وجود داره، میتونید ببینید. پس مثل یک اتاق شیشه هست که همه میتونن ببینید. و انانیمیتی به معنی اینه که قابل شناسایی نیست، یعنی اگه شما توی این شبکه باشید فقط یک پابلیکی ازتون معلومه، یه چیز دیگه معلوم نیست. هرچند که خوب نیست که به این اعتقاد داشته باشیم که شما شناخته شده نیستید، چون که در واقع اون کاراگاه ها میتونن نقاط رو به هم دیگه وصل کنن. مثلا شما یک ماشین 2 میلیاردی خریدید، مثلا اون کاراگاه حدس میزنه که احتمالاً با بیت کوین خریدید، میره مثلا تاریخچه ها رو نگاه میکنه ببینه کجا مثلا 2 میلیارد تومان پول مثلا بیرون اومده از بیت کوین و میتونه پیداتون کنه. کانسنسس الگوریتم به معنی اجماع یا اتفاق نظره، یکی از مفاهیم مهم بیت کوین هستش و به این معنیه که حالا خیلی گذرا رد بشم از روش، به این معنیه که اون نودهای شبکه بیت کوین چجوری به اتفاق نظر میرسن وقتی یک ترانزیشن انجام میشه، همشون چجوری قبول میکنن که این ترانزیشن ولید هست یا نه. و توسط این ویژگی هایی که داریم ما سکیوریتی و پرایوسی رو هم داریم قطعا و با این حجم از در واقع ویژگی های خوب قطعا سکیوریتی رو داره این شبکه. استاد ارائه من تموم شد، مرسی که توجه کرد. ممنون نایه سلیمانی. خب نفر بعدی ارائهشو بده. من چون تو فامیلتون یه زیاد داره اینجا نمیتونم بخونم، بهتون دسترسی دادم که خودتون اوکی. آی بهرایی بهیرایی. یکی از بچه ها سوال پرسید دیگه ارائه آفلاین دیگه الان معنی نمیده دیگه، الان در طول ترم آره دیگه ترم تمام شد دیگه، چی ارائه آفلاین میخواید ضبط کنید؟ آی بهیرایی بفرمایید. آقای بهیرایی صدای منو دارین؟ ما صداتون رو نداریم. اوکی آقای کمالی هست. این دوستتون چی میشه؟ آقای بهیرایی صدای بنده رو دارین؟
خب میکروفون فعال نمیشه که بمونید آخر سر ببینید مشکلتون حل میشه یا نه. بقیه بچه ها داره. آقای کمالی مثلا شما شروع. سلام استاد، صدای من میاد؟ بله می. یه چند لحظه اجازه بدید من شیر کنم. آقای مولایی شما بعد دوستتون شروع کنید. فقط آقای کمال نظر 10 دقیقه یادتون نره، بیشتر نشه. بله چشم. خب به نام خدا، صبح همگیتون بخیر. ارائه بنده در مورد پردازش تصویر هستش و حالا یه برنامه نسبتا کوچیکی هم حالا نوشتیم که بریم توضیح بدیم که این برنامه چیکار میکنه. خب من اول یه توضیح راجع به این ادیتور بدم. این در واقع ادیتور اسپایدر از پک آناکوندا. خب آقای کمال نظر صدای شما هم رفت. اون نتتون رفت. آقای کمال نظر صدای منو دارین؟ بله استاد، یه چند لحظه اجازه بدی، سیستم من یه لحظه ریست شد، ببخشید. خب عذرخواهی میکنم، بریم بحث رو دوباره از سر بگیریم. خب این یه برنامه نسبتا کوچیکی حالا ما نوشتیمش و در واقع از 2 تا کتابخونه اوپن سی وی و نامپای استفاده میکنه. خب در واقع روال کار اینه که ما یه تصویر رو بهش میدیم، حالا اون برنامه یه تصویر سیاه و سفید در واقع به ما برمیگردونه. خب من یه توضیح اول راجع به اضافه کردن این کتابخونه ها بدم. ما هر پکیج که بخوایم داخل در واقع محیط ادیتور اسپایدرمون یا آناکوندا اضافه کنیم، میتونیم از کامند پرامپت خود آناکوندا در واقع استفاده کنیم. خب ما قبلا اینا رو نصبش کردیم روی سیستم و روال برنامه اینه. ببینید ما با حالا کلید از پیش تعریف شده داخل پایتون که ایمپورت هستش 2 تا کتابخونه رو به برنامه اد کردیم و اومدیم اینجا از کتابخونه اوپن سی وی 3 تا متد ایمرد، ایمشو و ایمرایت رو در واقع استفاده کردیم که ما یه تصویری بهش میدیم و برنامه همون تصویر رو حالا تو اسمی که ما براش تعریف میکنیم، میتونیم حتی خروجی فایل هم براش مشخص کنیم و تصویر رو به ما برگردونه. البته این برنامه برای وبکم هم در واقع کار میکنه و تصویر وبکم رو میتونه به ما سیاه‌سفید برگردونه، اما اینجا در واقع سیستم محل کار بنده هست و حالا وبکم متاسفانه در دسترس نیستش که من به شما نشون بدم. خب ببینید این تصویریه که ما برنامه اضافه کردیمش
یه تصویر رنگیه و حالا میریم که برنامه رو یه اجرا بگیریم ازش. عذرخواهی میکنم واقعا، من حالا یه مشکلی برام پیش اومد. خب ما دوباره این برنامه رو رام میکنیم. خب همونطور که میبینید حالا در واقع اون تصویر رنگی که ما بهش داده بودیم حالا به اسم tehran.jpg، این برنامه همونو آورد و ما اسمش رو تغییر داد و با پسوند jpg به ما برگردوندش. حالا ما یه کار دیگه هم میتونیم بکنیم، اینه که در واقع میتونیم فرمت این تصویر هم عوض کنیم داخل اینجا. خب من دوباره اینو رام میکنم و خب همونطور که میبینید تصویر در واقع خروجی گرفتنمون این دفعه به PNG تغییر کرد. ما علاوه بر اینکه حالا میتونیم رنگ تصاویر رو داخل این برنامه تغییر بدیم، میتونیم اون فرمت نهاییش هم حالا عوض کنیم. استاد ارائه من به پایان رسید. بازم عذرخواهی میکنم اون دوباری که سیستم من ریست شد. خواهش میکنم، مشکلی نیست. موفق باشید. آقای مولایی بفرمایید. اگه فرصت بود آقای منبینی اوکی، اما خب تا 10 زمان داریم، فکر نکنم دیگه فرصت باشه. آقای بگیرای مشکل شما حل شد؟ استاد صدا بنده رو دارید؟ بله صدای شما رو دارم. آها. خب به نام خدا، امروز ارائهمون درباره داکر هستش که داکر اصلا چیه و چی کار میکنه. یه توضیح سریع میدم که اول یه خلاصه بگم که داکر حدود 5 سال پیش
فردی به نام سالمان هایکز سازوکاری به نام داکر رو راه‌اندازی کرد. هدف از این کار تعامل راحت‌تر با کانتینرها بود. این ایده با موفقیت روبرو شد و تو سال 2014 پس از انتشار داکر نسخه 1 داکر محبوب شد. در نتیجه شرکت‌های یکی پس از دیگری اپلیکیشن‌های تحت سرور رو به جای ماشین‌های مجازی تو بستر داکر راه‌اندازی کردن. جالبه بدونید که چند تا بانک بزرگ تو زمانی که داکر هنوز تو نسخه یکیش به سر می‌برد از این فناوری کمک گرفتن که این امر برای فناوری که تو نسخه اولیه قرار داشت از امنیت بالای اون حکایت میکنه. این روزا داکر مخاطبای بسیار زیادی جذب کرده و بنا به گزارش داکر چیزی بیشتر از 3.5 اپلیکیشن در کانتینرها از طریق فناوری داکر قرار دارند و بیشتر از 3.7 میلیارد اپلیکیشن از این طریق دانلود شده. این موارد باعث شده بزرگایی مثل ردهیت، کنونیکال و اوراکل و مایکروسافت به استفاده از داکر گرایش پیدا کنند و در حال حاضر تقریبا تمامی بزرگان حاضر در بستر رانش ابری به نوعی از داکر استفاده میکنن. داکر امکانی رو فراهم آورده که پروسه و نرم افزار به صورت مجزا در محیط کاملا ایزوله بر روی کرنل لینوکس راه اندازی شن که به این محیط بسته و ایزوله کانتینر میگن. حالا این توضیح خلاصه بود، ولی اگه بخوایم حالا کلی و به صورت راحت تر خلاصه توضیح بدم، داکر چیه؟ داکر یه پلتفرم اوپن سورسیه که بر اساس برخی قابلیت‌های کرنل لینوکس آماده شده، از جمله منسی گروپ و نیم اسپیس، که با استفاده از این دوتا قابلیت فضاهای ایزوله‌ای رو در اختیار قرار میده به اسم کانتینر که ما میتونیم اپلیکیشن ها و سرویس های خودمون رو توی اون راه اندازی کنیم. داکر میگه build ship run any app anywhere، یعنی واقعا هر اپلیکیشنی رو که شما بخواید میتونید توش بسازید، نگهداری کنید و راه اندازی کنید و هر جای دیگه، یعنی چیزی که در لوکال خودتون آماده کردید بعدا میتونید جای دیگه ازش استفاده کنید. داکر کلا کانتینر بیسه، یعنی بر اساس کانتینرها کار میکنه، بر اساس اون فضاهای ایزوله‌ای که ایجاد شده کار میکنه که جلوتر که کانتینر چی هست و چه مفهومی داره، اینجا ایمیج چیه و چه مفهومی داره کاملا صحبت میکنیم. کد تست دیپلوی، این مسیری که از جایی که کد شما نوشته میشه تا آماده میشه تا موقعی که کد شما دیپلوی بشه رو به سرعت میتونید با داکر طی کنید و این پلتفرم خیلی امکانات خوبی در این زمینه در اختیار قرار میده. میتونید خوب کدتون رو تست کنید، حد فاصله بین نوشتن کدتون تا پروداکشنتون به شدت میاد پایین و این زمان رو برای شما خیلی کمتر میکنه. یه نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که اگه چیزی توی لوکال شما توی استیج شما کار کرد، مطمئنا همه جای دیگه میتونید از اون استفاده کنید و اون برای شما کار میکنه. این قابلیتی که داکر در اختیار ما قرار میده و میتونیم با استفاده از اون همچین امکاناتی برام فراهم باشه که چیزی که توی یه مکان مثل استیج یا مثل لوکال توی کامپیوتر شما داره کار میکنه و ایمیجش داره آماده میشه، اگر تستاتون رو پاس کرد و اوکی شد، تو هر جای دیگه حتی پروداکشن شما هم کار بکنه، چون اتفاقی که اینجا میفته داره پکیجین اتفاق میفته و داره پکیج میکنه همه چی رو، هم دیپندنسی های پروژه، هم دیپندنسی های اپلیکیشن و ما بقیه مواردی که نیازه، حتی لایبرری هایی که نیاز داره رو داخل خود ایمیج شما داره پکیج میکنه و یه ایمیج رو آماده میکنه. حالا این ایمیج رو برمیداریم هر جای دیگه‌ای ببرید استفاده بکنید، هیچ مشکلی نداره و همون برای شما کاربرد داره.
با داکر شما میتونید ایمیج دیولوپمنتتون با استیجتون و با پروداکشنتون یکسان باشه و از یه ایمیج استفاده کنید و این خیلی موارد تست و خیلی موارد دیگر رو راحت تر میکنه و وقتی شما دارید یه تغییری روی سرویس های خودتون اعمال میکنید، وقتی تو پروداکشنتون انجام میشه دیگه خیالتون راحته، چون چند جای دیگه هم میتونید تغییرات رو حس کنید و ازش استفاده بکنید. داکر کلا با زبان برنامه‌نویسی گولنگ آماده شده. یه ارائه خلاصه بود از داکر چیه و چه کاربردی داره. ارائه من تمام شد. ممنون آقای مولایی. خب آقای اهیرایی، میخواین مجدد تست بگیریم ببینید چطوریه. من به نظرم میخوایم با گوشی بیایم و هم دیگه برسیم به مباحث امتحان و پایان ترم و اینا باهاتون صحبت کنم. همه صدای من خوب دارین؟ اوکی. خب خب امتحان پایان ترمتون همونطور که میدونید 3 نمره است. از مباحثی که توی کلاس ارائه شده امتحان میاد، از بحث از IoT گرفته تا بحث جلسه قبل که فکر کنم رایانش مه بود. حالا این جلسه آخر که جز امتحان نبود و به صورت تشریحی سوال میاد. سوالات به صورت کلیه بیشتر، حالا زیاد حالا سخت نیست. بعد اینکه فقط 2 تا فاکتور رو باید توی امتحان رعایت کنید. یکی اینکه جواباتون کپی هم نباشه و 2 از اینترنت چیزی کپی نکنید، یعنی از زبان خودتون بنویسید مطالب رو. یعنی اگر از مقاله سایتی چیزی هم در استفاده میکنید از دیدگاه خودتون اونو تغییر بدید، عیناً اونو نیارین تو جواب. میشه کپی. من کپی ببینم نمره پایین ترمتون رو بهتون 1 میدم. اصلا به هیچ وجه کپی نکنید. یعنی اگه جواب خالی بزنید خیلی بهتره تا اینکه از یک سایتی کپی کنید یا 2 نفر عین هم یه چیز بنویسن تحویل بدن، یا اینکه یه نفر بنویسه همه اون عکس رو بردارن برای هم بفرستن. از این کارا نکن. این در مورد امتحان. پس 3 نمره است، تشریح سوال میاد و کپی نکنید. همین. اگه سوالی در مورد امتحان دارید بپرسید. من خیلی کلی گفتم. اگه سوالی داریم بپرسید که اون ابهاماتون برطرف شه. مباحثتون هم اینترنت اشیا بود و هوش مصنوعی بود و همون بحثاش. حالا اینترنت اشیا خودش شامل امنیت و اینا میشد، هوش مصنوعی شامل ماشین لرنینگ و تا اینا میشد. بعد علوم داده داشتید. بعد بحث 3 تا مبحث از رایانش داشتید: ابری و کوانتومی و مه. کل مباحثی. خیر منبع نداره امتحان. منبع میشه ارائه داخل کلاس. چند تا سوال هنوز درموش فکر نکردم آقای سلیمان که چند تا سوال بدم، اما خب چون 3 نمره است قاعدتا 3 الی 6 تا سوال میشه دیگه. نه بیشتر از این میشه نه کمتر از این که الان چه تعداد باشه فکر نکردم. تایم دارید برای امتحان، نگران این که مثلا تایم محدود باشه. اگه 3 تا سوال بدم بهتون 100% نیم ساعت 45 دقیقه وقت میدم. 6 تا سوالم بدم 1 ساعت 1 ساعت و ربع وقت. نگران زمان نباشید. سوال دیگه در مورد بحث امتحان داریم؟ اوکی. پس
لطفا یادتون باشه کپی سر امتحان نکن. خب میمونه بحث پروژه که 9 نمره است. بعد امتحانتون هم یادتون باشه دیگه 26 خرداد ساعت 2. این یادتون نره که 26 خرداد ساعت 2 امتحان داریم. خب میمونه پروژهتون 9 نمره است. من تا 31 خرداد بهتون وقت دادم. بعد اینکه البته خیلی وقت دادم چون دانشگاه گفته که 3 روز بعد امتحان نمرات بدید. من حالا تقریبا 5 روز بعد امتحان تازه وقت پروژه بهتون دادم. حالا نمیدونم چه اتفاقی میفته اما خب بهتون وقت دادم، نمیخوام تاریخ دیگه عوض کنم. تا دوشنبه ساعت 23 وقت دارید که پروژه هاتون ارسال کنید و کلا 3 مدل پروژه داشتیم دیگه. یا پروژه برنامه نویسی بوده، یا شبکه محور بوده، یا مقاله نویسی. حالا یه مورد چهارم که خیلی کم هست، من نمیدونم تو درس شما بوده یا نه، پیاده سازی بوده. من یادم نمیاد. حالا بعضی بچه‌ها تو درس‌های دیگه داشت. اونایی که پروژهشون برنامه نویسیه باید چیا رو تحویل بدن؟ 1 سورس کد کامل پروژهشون، 2 یه ویدیویی از اون پروژه. ویدیو به چه صورته؟ ویدیو توی مثلا بازه نیم ساعت، حد اکثر هم 2 ساعت، یعنی نه از اون 2 ساعت بیشتر شه نه از نیم ساعت کمتر. شما میان چیکار میکنین؟ میاین مثلا میگین که موضوع پروژه‌مون این بوده، این زبانهای برنامه‌نویسی استفاده کردیم، به این دلیل این پروژه رو انتخاب کردم. بعد میان کل فضای پروژه رو توضیح میدین، مثلا که سایت، میاین کل قالب اون سایت، تمام صفحات سایت رو قشنگ رو فیلم توضیح میدین و یه بخشی از کد نویسیتون هم توضیح میدید. کل کد نویسی نیاز نیست چون خیلی زمان میبره، یه بخشی کفایت میکنه. این در مورد کسایی که برنامه نویسی داشتن. پس سورس کد پروژه به علاوه یه فیلمی از توضیحاتش، حالا نیم ساعت، 45 دقیقه، 1 ساعت، 2 ساعت، هر چقدر. بعد کسایی که شبکه کار کردن قاعدتا یه سناریو انتخاب کردن دیگه، باید مدل اون شبکهشون و داکیومنت اون شبکهشون رو بفرستن و یه ویدیویی ضبط کنن. حالا با توجه به اون سناریو با اون ویدیو ضبط شه. ممکنه که سناریوش کوتاه باشه، یه رو ویدیوش طول بکشه، برای یکی طولانی باشه، نیم ساعت، 45 دقیقه باشه. این در باب شبکه. میمونه کسایی که مقاله انتخاب کردن. مقاله باید 15 الی 20 صفحه باشه توی فرمت یک مقاله علمی. بعد اینکه با یه فایل ورد و پی دی اف براش بفرستید و بابتش میتونید هم فایل صوتی یا ویدیو بفرستید. فایل صوتی میشه 20 الی 25 دقیقه، ویدیو هم که همونه دیگه، یعنی یه ارائه استاندارد باشه، یعنی 20 الی 25 دقیقه. میتونید فقط وایس بفرستید، میتونید روی هم ورد و پی دی افتون ویدیو تحمیل کنید و بفرستید. و اینکه حتما هم اون تایمش 20 الی 25 دقیقه باشه برای ارائه دادنش. این در باب مقالات. میمونه پیاده سازی. پیاده سازی بچه اینجا کسی پروژهش بر پیاده سازی هست؟ من اگه هست بگم، اگه نیست که نگم. میگم الان اینا رو که کجا ارسال کنید چیکار کنید. کسی اینجا پیاده سازی داره پروژهش؟ آقای هاشمی شما. خب نگاه کنید، اونایی که پیاده سازی هم مثل آقای هاشمی با یه داکیومنت آماده کنن از کارشون که چیکار کردن و یک ویدیو تهیه کنن از اون کار عملیشون، یعنی به صورت واقعی ویدیو تهیه کنن و بفرستن. این در باب مسئله پیاده سازی. مقاله بله، نگاه کنید همه این پروژه حتما با یه فایل ارائه ضبط بشه براش. مقاله هم داریم با یه فایل ارائه براش ضبط کنید. مقاله گفتم 20 الی 25 دقیقه است، بقیه که خیلی بیشتره. و اینکه یه نکته دیگه، به هیچ وجه کپی نکنید. یعنی مثلا کسایی که برنامه‌نویسی ندارن عیناً یه برنامه آماده از اینترنت نخرن بیان بریم تحویل بدن یا دانلود نکنن بدن. در مورد شبکه همینطور و در مورد مقاله خیلی بدتر. یعنی کسایی که مقاله دارن اصلا حق کپی ندارن، یعنی یه خط نباید جای کپی باشه. همه چی باید تحت از زبان خودشون بنویسن. یعنی رفرنس میخونید، رفرنس رو که میخونید از زبان خودتون مینویسین توی همه بخشا، توی مقدمه، مرور ادبیات، تهیه کارهای گذشته، روش پیشنهادی که باید خودتون اصلا بنویسین و نتیجه گیری. کپی پست نکنید به هیچ وجه.
شما وقتی مطلبی از جایی میخونید یک صفحه دو صفحه باید بتونید از زبان خودتون حالا توی 5 خط 10 خط یک صفحه خودتون بنویسید. آیا بهیرای فینگلیش تایپ کنید فونت شما همه به هم میریزه من نمیتونم بخونم. مقاله لطفا فینگلیش تایپ کنید. من فقط کلمه مقاله رو الان دارم میتونم بفهمم. مقاله باید از سایتایی باشه که خودتون گفتید. نه این برای تکلیفتون بود. مقاله خودتون که داره میدید آزادید دیگه. حالا دیگه اون با توجه به کار خودتون کیفیت کار خودتون میره بالاتر. حالا من اون سایتایی که خودم پیشنهاد دادم این ربطی به تکلیف نداره. بعضی نمیتونن میرن کارهای معمولی انجام میدن، بعضی هم میتونن و کار با کیفیت انجام میدن. حالا نمره داره خب نمرهش متفاوت میشه. بعد اینکه همتون هم اولتر موضوعتون رو با آقای میراسپانی هم دادین دیگه که ایشون ثبت کردن. به من از اینکه پروژه ها رو به من تحویل میدید دوباره با آقای میراسپانی اطلاع میدید که پروژه ها رو تحویل دادید. پروژه ها رو ترجیحاً همتون تلگرام کنید. اگه نمیتونید ایمیل کنید و دوباره تو تلگرام بهم بگید که ایمیل کردید. اگه جفت این کار براتون سخته تو یک آپلود سنتری آپلود کنید لینکش تو تلگرام برای من بفرستید. از این سه مدل دیگه خارج نشه. پس ترجیحاً همتون تلگرام کنید. اگه نمیتونید ایمیل کنید مثلا لینک گوگل درایوتون حالا هر چی هست چون قاعدتاً که تو ایمیل که نمیتونید بفرستید یا تو درایو آپلود کنید یا دوباره توی آپلود سنتری آپلود کنید. برام بهم تو تلگرام بگید که این کارو کردید. من یه آدرس ایمیل میدم برای این کار تو همون سمیات مینویسم و یا توی کانال تلگرام مینویسم. و اینکه میگم به من تحویل دادید من به شما اوکی دادم با آقای میراسپانی بگید که پروژه‌تون رو به من تحویل یادتونه. اگه سوالی دارین بپرسید. سوال در مورد پروسه ندارین؟ خب اوکی. میمونه 8 نمره بحث فعالیت کلاسیتون. فعالیت کلاسیتون جوریه که 5 نمره شامل ارائه کلاسیتون میشه، همین ارائه‌ای که در طول ترم انجام دادید. 3 نمره هم شامل اون دو تا تکلیف میشه، تکلیف شماره 1 و تکلیف شماره 2. و 3 نمره اون شد. 5 نمره هم فعالیت کلاسی. من اینو حتی اگه وقت کنم که انشالله تا 2 روز قبل امتحان تو بکنم 26 تا بتونم 24 50 یکی 2 روز قبل امتحان بهتون میگم هر کسی چه نمره‌ای شده و مشخص میکنم چه کسایی هم اصلا لازم نیست امتحان رو از دست بنویسن. یعنی از دید من به خاطر اینکه فعالیت کلاسیشون خوب بوده اون 3 نمره امتحانم میگیره. یعنی 8 به علاوه 3 11 رو میگیره. این در این مورد. حالا احتمال یکی دو نفر که معمولا من هر ترم میبینم که ارائهشون خیلی خوب بوده و خیلی عالی بودن این فاکتور براشون در نظر میگیره. اصلا لازم نیست امتحان بدن، یعنی میرن فقط تو امتحان فقط شرکت میکنن که لاگین بشه براشون تو سیستم. این از این مورد. و اینکه من این کارو به هفته بعد انجام بدم دیگه چون تا جمعه وقت دارید. تکلیف شماره 2 تون رو حتما بفرست. برای من متوجه نشدم آقای منبینی منظورتون چیه.
فرقی نمیکنه اگه دوبار تعریف شده. یا یه بار توی مقایس ویژه در برنامه نویسی براتون تعریف شده، یه بارم تو مقایس ویژه خالی. فکر کنم اونجا 3-4 نفر از اون درس به این درس نمیدونم اتهام منتقلتون کردن. فرقی نمیکنه، با هر کدوم امتحان دادید درست. و اینکه برای من امتحان کمترین اهمیت رو داره تو نمرات، برای همین 3 نمره است. اما من کپی ببینم اینو تو کل نمرات تاثیر میذارم. پس این تو ذهنتون باشه اگه سوالی جواب ندید خیلی بهتره تا اینکه کپی کنید. خب این از این دیگه. در مورد فعالیت کلاسی هم که گفتم نمراتش رو به زودی اعلام میکنم. تا جمعه اون تکلیف 2 رو بفرستید، خصوصا کسایی که فعالیت نداشتن یا فعالیت کم داشتن اون حداقل بتونن از اون تکالیفشون رو به بهترین حالت انجام بدن که بتونن 3 نمره تکالیفشون رو بگیرن. از 8 نمره حداقل 3 نمره بگیرن. استاد سلام، خسته نباشید. حالا استاد یه سوال، ما تکلیف شماره اول رو انجام دادیم اما حواسمون نبود که اون فایل اصلی حالا به زبان انگلیسی مقاله رو برای شما ارسال کنیم به صورت هم ورد و پی دی اف. حالا ترجمه شدهش برای شما فرستادیم با موضوع، ولی یادمون رفت. بعد حدوداً 10 روز یا 20 روز بعدش اون رو دوباره آپلود کردیم، اما تکلیف خودش که دیر تحویل داده شده. نه مشکلی خواستم نداره. برای بنده تو اکانت من بابت اینکه فایل رو اول فرستادید می‌نویسه هر فایلی که موقعی تحویل داده شده، یعنی این موضوع نباشه. درست، ممنون، مرسی استاد. باشه. اوکی، همین. من فکر کنم هم در مورد آه، ارائه گفتم، هم امتحان، هم فعالیت کلاسی، هم پروژه. من دیگه همه چی گفتم، فکر نکنم نکته خاصی بمونه. اگه سوال داریم فقط بپرسین دیگه، براتون نکته گنگی ندارم. من دیگه نمیدونم دیگه، از این حالت دیگه خارج نیست نمراتتون. 20 نمره است دیگه. فقط بچه‌ها پروژه‌تون رو حتما تا دوشنبه ساعت 11 شب تحویل بدید. این 11 بشه 11 و 1 دقیقه، از اون 9 نمره من 50% کم میکنم که بعد اینکه تحویل دادید. این حتما زودتر هم تحویل بدید که من بتونم سریعتر بررسی کنم نمرتون رو بدم. چون دانشگاه گفته 3 روز بعد امتحان نمره وارد کنید. دیگه من چون بهتون گفتم 31 دیگه نمیخوام کار کنم، 2 روز عقب‌تر بیارم. اما زودتر آماده کنید تحویل بدید، از اون تاریخ هم نگذره. این یادتون باشه. همین. کسی سوالی نداره که میتونه آفلاین شه. اگه کسی سوالی داره بپرسه. هر کی سوال نداره میتونه آفلاین شه. مرسی، شما خسته نباشین. امیدوارم که ترم خوب بوده باشه براتون و امتحانات خوبی بدین، چه تو این درس و درس‌های دیگه نمرات خوبی بگیرین که برای آیندهتون خوب باشه. موفق باشین.